دوستان برادر السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل کاظم ولاگز خوش شما را خوش آمدید میگم. اور این تایم ما موجود هستم در کلاب غلام علی حیدری صاحب اور در اینجا که است او دخترم که از ما موجود است که روز حادثه که آرزو استادیوم ما رفته دیگه که از نا که است پرسانی که حادثه چی رنگا پیش آمد. بچم سلام علیکم. و علیکم السلام. نام شما بچم؟ ما سایما بتول هستم. سایما بتول؟ خب سایما بتول بچم او روز که است چی شده، چی واقع شد که شما که آرزو از جان خرافت؟ کم ذره برای فالووران اگر بگین که بگم خواهید بفهمد خبر شده که یه حادثه چطور شد. سلام علیکم. اول تمام شد. ما هستم سایما. امروز ما طرف استادیوم ایوب استادیوم رای بودیم چرکی یک تورنمنت منجی بود برای فایت اردوی ما رای بودیم و بله باید خود بس ما دپش بودم اردوی ما مرافتی دراو بس د اسپینی رود امونجی چارایی که است اونجی اچانک ولا شطور خدا شد دیگه بیلنس نتونست که شطور شد امونجی بریکی گریف بس ما د فوتپات تگیدی بس امونجی پریدی دیگه از بعد ما نفهمید من که شطور شد چیز کار شد بس ما زیاد شکرگزار هستم از سرسلان اینا مور تا هاسپیتال بردک منی گاڑی کو اونا فول از ما فول تنفول هستم که اونا مور هر کد و سخت وقت کس پیش نمیوادک اونا مور اول تا تروما سنتر بودک اونجی دکترانیا بس از اونجی مداریا هاسپیتال رفتی بس دا اونجی اونا دا ایمرجنسی شیفت کردک بس علاج مو تیم شروع شد بس اونجی که مور رفتی بس اونا گفت که دل درکن از اینا کم مسئله داره مطلب اینا سانس گرفتن نمیتونه خودون شی فرشی کمزور شده بس اونا سی پی آر دادن بس اونا پس حالش استیبل شد بس مو اینا دا آیسیو شیفت کرده زباد پیرنٹس که ما بس فیملی والا که ما دا آیسیو که شیفت کرد 4 روز منجی من بس از قد از مو آرزو رفت زیاد خود دختر بود زیاد مهنتی بود همیشه فول ترینینگ مکدک تذکر زیاد ساعت میدادک فول خوب اخلاق بود ماشاءالله لیکن خدا چیز که نصیب لیکا کده نمون شده دیگه شما خوگار نشدین بشید؟ او تا هلکا اوگار دیگه تاینسر نمایه اونها خیره صحیح. چیم که پرید آرزو شما چیکار کردین از بعد؟ چیم که اونا پرید بس ما ایسان که مادم و موش پریده بود بس ما سرشیده بله بغل کشتم او بله روی مشتید کدوم کوی کدوم لیکن جواب نداد دیگه بس آن دیگه میتر شد بس داوش نبود؟ نه او چیم نه داوش نبود دیگه این پلانه موتورسایکل رفتو که اسکی بودک که سر موتورسایکل بوری؟ بیسیکلی مو که آرزو صرف فرنس نبودی فرنس کلاب مو رشته‌داری هم داشتی خوب او کزن ما شدک جی بس مو ازو مطلب اون روز او میشه دلی که خوار خمرات که سنا مراد تگار دوشی بس سنا پایش او گاشت دک او کلاب مات بس مو بلی سوسکی نرفتم از جاش که دزو رفتم قص پرسنل ولا مطلب پیش ازی پلانینگ نکرده دی که مطلب مو ازو بوری بلی بایک یا دیگه شونه امی تر د کلاب که می جمالی بس ازو بعد قبضه کی بوری دیگه دختران بود که دیگه قصه می بود دیگه که مطلب مو قص پلانینگ نداشته زبال که مطلب مو میسیجینگ کدش که اردوین بل بایک بوری دیگه امیش دکلا بمادی بس مو بلی بایک کنجکش رفتم امو حادثه پیش آمد برای مغفرت چی دعا کنین ان شاء الله جنت نصیب شکنه دیگه دخترم رای بود مرافتک بازی کدو آن زیاد بودی مفول زیاد بودی اول سوسکی هم خواسته من سوزوکی بود گنا آن شما هم که است من سوزوکی نرفتین دیگه نموم روز دیگه ما نرفتم بلی سوسکی که آرزو بلی بایک رفتم صحیح چرکو تنها بود خواهش نمادد دیگه بس او که تنها بز ما کتمار بلی بایک خوب بردی مرافتی دیگه آرزو همیشه بله موتورسایکل خو مرافت بازی کردن ماشاءالله زیاد شوق موتورسایکل داشته که همیشه بله بایک خو هر جای مرافت از خانه که میماد بله بایک خو میماد تورنمنت هم شد بایک مرافت تورنمنت را اتند میکرد زیاد ماشاءالله اونها رستوران بود که تمام زیاد ساعت میداد ماشاءالله زیاد مهنتی بود شب و روز مهنت میکرد برای اینکه که نشنال گیمز بازی کنه اینترنشنال بازی کنه لیکن چیزی که خدا لیکا کدد نصیب بود مو شد دیگه صحیح. دیگه چقدر میسمونین اورالی کمی زور که است که نیه چرا اینجا بازی میکرد که شما او صرف از دل ما خدا خبر باشه چرا که مو زیاد کلوز بودیم یعنی هر شب یک جای ترینینگ میکردی هر شب اردو میچینگ یک جای میکردی خب لیکن نیه دیگه گای فایت مایت خونه کردین شما کدی مو د نواکلی یک جای فایت هم کردی د میچ مقابله است خب او زور شده بود که شما ماشاءالله اونا زور بوده اونا زور ماشاءالله خب بچم بسیار مهربانی شما که شما
اسی بازی خو آمدین یک پریزه اینترویو کرد از ما کردین چرکی فرمایشی دوستا بود که گفته بودن که ما شما رو یک اینترویو کنیم دیگه برای بهتر مستقبل شما ما دعاگو هستم که خدا شما رو کسی در مقصد شما کامیاب کنه هر خواهش های شما کسی هر ارمانه در دل شما هسته اور خدا پورا کنه اور ما دعاگویم برای شما بسیار مهربانی شما بچه شور باشه تhank you بچه دایی بازی که است شرشور کدو لازمن سرشور نباشه خام جذبه یا گفت انسان یک بیکار میشه خواب آرامی نیه نه همون کار جذبه یک انسان است جیخ میزنه خام خواهد جیخ میزنه آواز پیشی وری این اکسپریشن مثلا